خب ماورا کن مثل میخواستم کتاب کم بخوانم در خاموشی از پیش کامپیوتر نه در خانه نه میخواستم در جای خاموش بیام بله چیزه بشنو. خب اول لنچ کنیم چون لنچ از من لیزی والا لنچ ساده ولی پلیتی گوان کردن سوان چیز تیار کرده بردم. خب منیزی مینه چیزی مدرو ختم میشه سلاد دریسینگ. خب خیر امروز بس مایو مینیز دیگه سیو چاکو ایر در خانه مایکروویو کردم مکس ویجیتیبل دیگه منیش کسته مایکروویو کن 6 منیت توری کسته دیگه نه نمک داره نه روغن داره هیچ چیز نداره لیکن سیدن ویجیتیبل براکلی کالیفلاور کارت دیگه صاف کنم گوبی دو تایپ گوبی قد گاجر no cooking easy peasy बल्कि lazy vegetable dump करनी सही है vegetable से कट करना خو دیگه ما دیگه به اینجا دیگه مو فنسی کاتینگ نمونی تی دیگه منی جنگل که ما دی تی دیگه د استایلی جنگلیان آن مخنی کٹ خستکش پتو کنی که لگا اگر سیو کشید خو کم یو اینی ड्रेसिंग ازدامه دیگه تب مایونیز دیگه چرکی اویل داره و تخم زردی تخم است اویل است مسترد و کم لیمن منیش کرد میشه دیگه از خاطر اویل شیم مطلب کم انهیلدی میشه مو ترکست سلاد ड्रेसिंग لیکن چرکی مو یک قطر خالی برای ड्रेसिंग نیز نیز خاطر قز مثلا نمیشه قز انهیلدی نمیشه لیکن سلاد ड्रेसिंग از واقعی مزدار مونه دیگه نه دیگه سلاد ड्रेसिंग خلاص شده خیر کچری خچما کنی خبتا medium should lunch in Bosnia small mix فقط وش نيري نقول بيش كتير ما كتكن bit size جوركن एक दिन गोभी राफ्ट काफ़ी एक कवरेज में रेज़ है कस्पूर नशा ما بايله ما خطوخ هاي ريزة هاك مش بس لانش كده بس يخلص انج مش ريلاكس تعرف نخلي chapter كم chapter 6 chapter 6 مع رسيندو فترة yes part 1 part 2 part chapter 2 part 3 she the beginning when chapter 6 she CP 103 okay chapter 6 and chapter 5
چپتر 5 آن. خب نان بخوری از بعد ما بله چپتر 5 خمایی تب نرم مونه دیگه مونی خب اینجا گو کسی دیگه هم در اومای قصق خو معلوم نمونه کیمرا معلوم شنم شم تن آدم من نیم دیگه اینکه ما خب مالش نولان چکن خب गाड़ी बंद करने के लिए लंच करने